تکامل نسل بشر، دندان و دندانپزشکی از ابتدا موضوع حائز اهمیتی بوده. گذشتگان 7000 سال قبل از میلاد در هارپار، شهری نزدیک به پاکستان کنونی، به وسیله دریلی چوبی دندانهای خراب را خالی می‌کردند. سالها بعد سومری‌ها دندانهای خراب را پس از خالی کردن پر می‌کردند و بر این باور بودند که عامل خرابی دندانها چیزی به نام کرم دندان است. 2000 سال بعد در مصر برای یکپارچگی دندانها از نخهای طلا استفاده شد. در ایتالیا برای جایگزینی دندانهای از دست رفته از دندان حیوانات استفاده می‌کردند. رومی‌ها سالهای بعد از میلاد مانند سومری‌ها دندانهای خراب را پر می‌کردند. جورج واشنگتن اولین شخصی بود که دندانهای مصنوعی از جنس عاج فیل و طلا داشت. چندی بعد برای جایگزینی دندانهای از دست رفته از دندان سربازان کشته شده در جنگ استفاده می‌کردند. اولین دندان با روکش طلای 18 عیار توسط ساموئل استاکتون در سال 1820 میلادی ساخته شد. در قرن 20 برای پر کردن دندانها از جیوه و نقره و برای ساخت دندان مصنوعی از رزین‌های اکریلیک و نوعی پلاستیک استفاده شد. در دهه اخیر با توجه به پیشرفت علم دندانپزشکی از روش‌های جدیدی مانند پروتز، ایمپلنت، ارتودنسی و انواع روکش‌ها که به وسیله تکنولوژی دستگاه‌های کت‌کم انجام می‌شود، جایگزین روش‌های قبلی شده. امروزه تکنولوژی پرینترها و اسکنرهای سه‌بعدی بیشترین موارد مصرف را در دندانپزشکی دارد، چون علاوه بر سرعت عمل بالا، هزینه مقرون به صرفه‌ای نیز دارد.